در قسمت قبل به شهر گوری و موزه استالین اومدیم و خونه کودکی ها و واگن شخصی آقای استالین رو دیدیم. در ادامه میخوایم از داخل موزه استالین دیدن کنیم. جمع‌آوری عکس‌ها و اشیای این موزه بیشتر جوری بوده که خوبی‌های آقای استالین رو نشون بده، چون استالین در گرجستان متولد شده و خب مردم گرجستان براش احترام قائلن. اینجا موزه استالین گفتن فیلم برداری ممنوعه، ولی خب مدارش میگیرن که این موزه زندگی نکرده. یک وقتایی باید دید دیکتاتورها در کودکیشون چه اتفاقاتی براشون افتاده، چه جور کودکی داشتن، چه جوری بزرگ شدن. منابع قابل اعتماد در مورد کودکی استالین خیلی کمه و بعضی از اطلاعات هم تضاد دارن. اما استالین خانواده فقیری داشته، تنها کودک خانواده بوده که از آبل جان به در میبره، به همین دلیل خیلی مورد علاقه مادرش بوده. قبلا گفتم که پدر استالین کفاش بوده و در بعضی از منابع دیگه میگن که خیاط بوده. بعدا خانوادهش رو ول میکنه، پدر آقای استالین میره تفلیس، در کارخانه کفاشی شروع به کار میکنه. گفتیم دائم الخمر بوده، در نهایت هم در یک دعوای خیابانی کشته میشه. مادر استالین هم در خونه مردم کار میکرده. یکی از افرادی که در خونش کار میکرده یه یهودی بوده که به استالین یا جوزف پول و کتاب میداده، یک جورایی مشوق جوزف بوده. اینجوری جوزف علاقه‌مند میشه به مطالعه، به سخنرانی و شعر. این بخش از موزه هم مربوط به دوران کودکی و تصاویری از معلمان و کتاب‌های درسی و اسنادی از اون دوران زندگی آقای استالین بوده. استالین در کلاس خودش شاگرد اول بوده، بورسیه مدرسه علوم دینی رو میگیره. اونجا مشغول به تحصیل میشه، همونطور که مادرش همیشه میخواسته استالین کیشیش بشه. اما استالین در دوران تحصیلش در این مدرسه به گروه‌های چپ ملحق میشه و از مدرسه دینی اخراجش میکنن. استالین تا زمان انقلاب روسیه در سال 1917 بارها دستگیر و به سیبری تبعید میشه. در هیچ کدوم از عکس‌های این موزه و عکس‌هایی که از آقای استالین منتشر می‌شده هیچ نقصی به چشم نمی‌خوره. فقط در یکی دو تا از تصاویر موزه میشه تشخیص داد که دست چپ استالین کوتاه‌تر از دست راستش هست و در تصویر هم این عکس‌ها رو مشخص کردم. به علت آبله‌ای هم که در زمان کودکی میگیره، چهره آبلگون و دوندون داشته. هر کسی این نقش‌های ظاهری استالین رو به تصویر میکشیده اعدام میشده. مرگ‌های بسیار زیادی رو به استالین نسبت میدن. از اونجایی که اکثر مرگ و میرها کشتار مستقیم نبودن، محاسبه تعداد قربانیان کار دشواریه. استالین حتی به خاطر انتقال جمعیت‌های قومی و قحطی اوکراین به نسل کشی متهم شد. 799,000 نفر آمار رسمی و مستند اعدام هاست بین سالهای 1921 تا 53. فقط نزدیک به 1,000,000 نفر در سیستم گولاگ جون خودشون رو از دست دادن. در کل مرگ 3 میلیون نفر رو به حکومت استالین نسبت دادن. البته طبق نظر افراد مختلف این رقم هم متفاوته و تا 9 میلیون نفر هم تخمین میزنن این مقدار رو. این عکسایی که دیدید و میبینید داستانش برمیگرده به کنفرانس تهران که استالین، چرچیل و روزولت به تهران میان به طور مخفیانه کنفرانسی برگزار میکنن. گویا شاه هم از این کنفرانس خبر نداشته. از بین این 3 نفر تنها استالین بوده که برمیگرده با محمد رضا شاه دیدار میکنه. این عکس هم مربوط به همون دیداره. تو ویدیوی امارت عین‌الدوله گفتم که محل اقامتشون در اون امارت بوده، اما واقعا سندی که این موضوع رو تایید کنه پیدا نکردم. فقط تابلو معرفی خود امارت عین‌الدوله است که این موضوع رو اینجوری بیان میکنه. اینجا هم دفتر کار استالینه. در نهایت مرگ استالین هم شبهه برانگیز بوده. دلیل مرگ 60 سال بعد در یک گزارش 11 صفحه‌ای منتشر میشه. مرگ طبیعی و بر اثر خفگی در اثر سکته مغزی.
از موزه استالین حرکت کردیم به سمت شهر متسختا و کلیسای سوویتسخوبلی. کلیسای سوویتسخوبلی شاید معروفترین کلیسای گرجستان و متسختا هستش و خیلی از زوجها آرزوشونه که داخل این کلیسا ازدواج کنن. این کلیسا در فهرست میراث جهانی یونسکو ثبت شده. سازه فعلی کلیسا در قرن دهم تمام شده و معماری کلیسا مربوط به دوره بیزانسه، یعنی قرون 6 تا 11 میلادی. اما سوویتسخوبلی یعنی ستون زنده. یک داستانی که میگن اینه که ستونها دیوارهای این کلیسا دو جداره بوده و وقتی جنگ میشده مردم پناه می آوردن به این کلیسا و داخل این جداره ها پناه می گرفتن. انسان هم چون زنده است اسم ستون زنده رو به این کلیسا نسبت دادن. یک داستان دیگه هم هست که به نظر من ریشه در خرافات داره. اگه خواستین میتونین خودتون به این راجبش سرچ کنین. از نشانه‌های اصلی معماری بیزانس وجود گنبد و تاثیرپذیری از چهارتاهای ساسانی در طراحیه. اینم قبر واختانگ گرگاسالیه. مجسمه واختانگ رو در تفلیس دیدیم. این قبر واختانگ مادرش ایرانی بوده و همسرش هم از درباریان ساسانی، یا دقیق تر بگیم دختر هرمز سوم. در مجاورت همین کلیسا و در شهر متسختا یه بازارچه زیبا هم هست که حالا میتونین سوغاتی بخرین یا صنایع دستی زیبایی داره. این خوراکی هایی هم که اینجوری حالت دراز داره اسمش اگه درست بگم چرچخلا بود. یه جورای شبیه پاسلو خودمون بود، داخلش گردو بود و اون شیره روش هم خب با میوه‌های مختلف درست میکردن. یه ذره کتو کلوفتره.